campanha, né, Aaron? اعتصاب سراسری رانندگان کامیون و خودروهای سنگین در ششمین روز این اعتصاب به 242 شهر در 31 استان کشور گسترش یافت. در ششمین روز اعتصاب سراسری رانندگان کامیون در روز یکشنبه ششم خرداد ماه، شهرهای مختلف از جمله شهرهای زیر شاهد اعتصاب دلیرانه رانندگان زحمتکش کامیون و خودداری آنها از بارگیری بود. مشهد، سمنان، اردبیل، بوشهر، اصفهان، فسا، فیروزکوه، یزد، سبزوار، سنندج، مهدیشهر، شهرمیرزاد، سمنان، سرخه، چالشتور، نکا، نیشابور، شاهینشهر، شوش، بردسیر، بندرانزلی، خاش، قزوین، بوشهر، شهرزا، بهشهر و آذرشهر. شش خرداد 97 ساعت 12:10 دقیقه رانندگان استان اردبیل به حمایت از رانندگان محترمی که اعتصاب کردند. بلفسای شیراز اعتراض اسلامی آبرو نداره. اعتراض رانندگان تریلی که از اصلو میان خالی و اینجا درگیر شدن. رانندگان میخوان وارد شهر شن و نمیذارن. نزدیک به 200 تریلی به شهر اعتصاب کامیونداران جهت احقاق حق. با عرض سلام و خسته نباشید خدمت همکارا، دوستا، اینجا شهرستان فیروزکوه از توابع استان تهران. اینم که ببینید وضعیت ماشینامونه، راننده های عزیز واقعا ماشاءالله به این همه غیرت، این همه همدلی. شیشه خورداد اعتصاب کامیوندارا هنوز ادامه داره. شهر زیار تمام کامیوندارا کامیوناشون گذاشتن کنار خط، اعتصاب همچنان ادامه داره. شیشه خرداد ایول به غیرته. کامیونداران در باشماق در مریوان همراه با سایر کامیونداران سراسر کشور دست به اعتصاب زدند و از بارگیری در خودروهایشان امتناع نمودند. 6-3-9-7 از سب کامیونداران شهر سنا به بونی پنگون کرال. روز یکشنبه ششم خرداد ماه اعتصاب کارگاهداران صنایع کارگاهی امیرکبیر شهرزا به حمایت از رانندگان زحمتکش کشور وارد ششمین روز خود شد. مینیبوسداران یزد در اعتراض به گرانی و در حمایت از رانندگان اعتصابی کامیون در سراسر کشور در مقابل سازمان حمل و نقل بار و مسافر شهرداری یزد دست از کار کشیده و تجمع برپا کردند. جمعی از رانندگان کامیون در یزد که شماری از آنها کفن پوشیده بودند ضمن تجمع اعلام کردند هر راننده‌ای که در دوران اعتصاب سراسری بار بزند خیانتکار است. اینم اعتصاب بچه‌های عراق. اعتصاب بچه‌های عراق. اعتصاب همه بچه‌های عراق. اینا پایان عراق.
اعتصاب کارکنان شرکت نفت کرمان امروز. اعتصاب کامیونداران اعتصاب راننده های شرکت نفت منطقه ساری. گزارش های دریافتی از پایانه اعلام بار بندرانزلی حاکی است در پی 6 روز اعتصاب سراسری رانندگان کامیون و خودروهای سنگین. این پایانه اعلام بار که از قطبهای حمل و نقل بار در کشور است سوت و کور است و هیچ راننده‌ای حاضر به شکستن این اعتصاب قدرتمند و متحد نیست. و ما شما رو تعقیب خواهیم کرد که اینجا دیگه توقف نکنید. فقط 10 دقیقه به شما مهلت میدم، میتونید امتحان کنید. مامورین اینجا هستن، فکر چی پلم میکنن، مشکل مضاعفی برای خودتون ایجاد نکنید. در سبزوار یکی از سرکردگان نیروی انتظامی کامیونداران اعتصابی را تهدید کرد که اگر به اعتصاب پایان ندهید حق تردد در هیچ کدام از جاده های کشور را ندارید. من از همین ساعت به بعد 10 دقیقه به شما مهلت میدم، میتونید امتحان کنید. ملت شدید، ماشیناتون توقیفه، اجازه حرکت در هیچ جاده کشور را ندارید. یالا از اعتصاب امروز رانندگان جوجه یه روزه، این آقا بدون هیچ دلیلی که هیچ تابلویی نیستش اومده داره ماشینا رو جریمه میکنه، فحش میده، توهین میکنه به راننده. توهین نکن آقا جون. کلانتری بگو سری بیاد. اینا که ماشینا زنگ بزن کلانتری بیاد. ما وایسادیم اینجا، هیچ کاری هم نداری. رانندگان کرمانشاه، صاحب رانندگان کرمانشاه، کمربندی سبزوار جلو کامینا رو گرفتن، پلیس اومده کامینا رو هم خوابوندن. بفرمایید ببینید. اگه بخوای مشکل حل بشه بیت کنار واسید. برید. بره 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 بره. خیانت شهرداری ایلام به ناوگان حمل و نقل سوختی ایلام، تانکرداره ایلام در اعتصاب هستند که با از ماشین های شهرداری و دولتی و سپاه استفاده می کنند برای سوخت رسانی، با ماشین نیروزانی هم اسکورتشون می کنند. مشاهده کنید برای بردن سوخت به جایگاه اسکورت می شند. دارن برای بردن سوخت به جایگاه از ماشین های دولتی استفاده می کنند و با ماشین نیروزامی نیز اسکورتشون می کنند، چون تانکردار ایلام در اعتصاب هستند. شهرداری ایلام واقعا خیانت به ناوگان حمل و نقل سوختی که این همه زحمت رو برای مردم می کشند و از جون و خانواده خودشون مایه می زارن.
مار اخوت او باش سرشو بگیرید. اینجا کوار روستای اکبرآباد حالا راهپیمایی تریلی ها روز یک شنبه جمعی از رانندگان تاکسی های اینترنتی اسنپ در تبریز در اعتراض به گرانی سرسام‌آور و نرخ پایین کرایه دست به تجمع زدند. روز شنبه نیز رانندگان تاکسی اسنپ در مقابل دفتر اسنپ اصفهان به جمع رانندگان اعتصابی کامیون ها پیوستند. سلام خدمت تمامی هموطنان عزیز، اینجا اصفهان 5397 اعتصاب و اعتراض راننده های تاکسی های اینترنتی اصفهان جلوی دفتر اسنپ. بچه ها میخواستن واسه اعتراض و صحبت مسالمت آمیز برن وارد دفتر اسنپ بشن که بچه ها رو پل دادن بیرون، در دفتر رو بستن. میبینی که نیروی انتظامی هم اومده. بازنشستگان فولاد خوزستان در اعتراض به پرداخت نشدن مطالبات عقب افتاده خود مقابل ساختمان صندوق بازنشستگی در اهواز دست به تجمع زدند. سیب زمینی کاران در گرگان در اعتراض به نرخ بسیار پایین خرید محصولاتشان در میدان بار این شهر دست به تجمع زدند. در حال حاضر قیمت خرید سیب زمینی از این کشاورزان محروم تنها 200 تومان است. دانشجویان دانشکده هنر و معماری دانشگاه آزاد واحد تهران مرکز در اعتراض به انتقال دانشکده به سوهانک تجمع اعتراضی برگزار کردند. معلمان حق التدریسی و کارگزاران بیمه کشاورزی صبح یکشنبه ششم خرداد در مقابل مجلس ارتجاع به خاطر عدم پرداخت مطالبات و تعیین تکلیف وضعیت استخدام خود تجمع اعتراضی برگزار کردند.